سلام تماشابینان گرامی، خلاصه خبرهای مهم 24 اپریل تاجیکستان و منطقه را از پایگاه خبری بامداد برایتان پیشکش میکنیم. شروع میکنیم از یک نگاه کوتاه به سرخط خبر مهم روز در این برنامه. بازداشت اعضای گروه 24 در ریم برای پیشگیری از اعتراضهای ضد سفر امامعلی رحمان. رمضان رحیمزاده: بعضی جنایتکاران خود را پناهنده نشان داده در اروپا پنهان شدند. معاون رئیس نویه شهر توس در ماشینش هنگام گرفتن پاره به دست افتاده است. طالبان در کابل خانه سفیر افغانستان در تاجیکستان را غصب کردند. یک جوان 21 ساله از دهه پروار دشت جم در کول جوانان پایتخت غرق شده است. و اکنون تفصیلات خبرها. حرکت اپوزیسیونی فعلا در تاجیکستان ممنوع گروه 24 خبر داد که روز 23 اپریل سال 2024 دست کم 8 عضو این گروه را در شهر ریم پایتخت ایتالیا دستگیر کردند و تا حال از سرنوشت آنها خبری نیست. همسفان دستگیر شدگان خوف دارند که پلیس ایتالیا آنها را تا زمان انجام بازدید پرزیدنت تاجیکستان امامعلی رحمان رها نخواهند کرد تا به این وسیله از اعتراض مخالفین تاجیک در ریم پیشگیری کنند. حسین اشوروف که بعد ماه مارس در استانبول ترکیه نوپدید شدن رهبر گروه 24 سهراب ظفر اجرا کننده وظیفه رئیس این حرکت اپوزیسیونی انتخاب شده است، روز 24 اپریل به پایگاه خبری بامداد خبر داد که این اعضای گروه 24 با نیت بیان اعتراض به ضد سفر رسمی پرزیدنت تاجیکستان امامعلی رحمان به ایتالیا رفته بودند. حسین اشوروف افزود یک گروه اول آنها را در نزد قرارگاه پرزیدنت ایتالیا در داخل ماشین در حال دستگیر کردند که آنها هنوز حتی به دست شعار نگرفتند، یعنی اعتراض نکرده بودند. ریم یک شهر پر از سیاحی است و کمی اندر کم اتفاق می افتد که پلیس خارجیان را از کوچه دستگیر کرده برد، ولی به فکر ما پلیس ایتالیا از مقامات تاجیکستان روی خط نام به نام فعالان ما را داشت که آنها را نه فقط دستگیر کردند بلکه اسناد و تلفن‌هایشان را از دستشان گرفتند. یکی از بچه‌ها امکان یافت که با ما در تماس شده این خبر را بدهد. درباره سرنوشت بعدی آنها ما تا خبری نداریم چون که تماس با آنها کاملا قطع شده است. محمد صابر عبدالقهار رئیس کمیته اجرایی گروه 24 به بامداد گفت که پلیس در این مشخصا همونهایی را دستگیر کرد که آشکارا با چهره‌ها و نام‌های خودشان فعال داشتند. بچه‌ها را وقتی دستگیر کردند که مشغول آموختن مکان ملاقات امامعلی رحمان با پرزیدنت ایتالیا بودند. برداشت ما این است که به خاطر پیشگیری از اعتراضها بچه‌ها را تا زمان ریم را ترک کردن امامعلی رحمان در بازداشت نگاه خواهند داشت. پلیس ایتالیا بازداشت فعالان اپوزیسیون تاجیک را هنوز شرح نداده است. معلوم نیست که گروه 24 یا دیگر گروه‌های مخالفین تاجیک باز نقشه‌های دیگری برای تشکیل اعتراضها در روزهای بازدید پرزیدنت تاجیکستان از اروپا را دارند یا نه. امامعلی رحمان روز 22 اپریل با یک هیئت دولتی برای انجام سفر رسمی وارد ریم شد و با رهبران اول این کشور از جمله با پرزیدنت و سروزیر ایتالیا ملاقات کرد. در جریان این سفر بین تاجیکستان و ایتالیا 7 سنه همکاری به امضا رسید که مهمترینش سازشنامه بین المللی عاید به همکاری در مسائل امنیتی است و آن را وزیران داخلی دو کشور رمضان رحیمزاده و متئو پیاندیتوزی امضا کردند. رمضان رحیمزاده در ملاقات با پیاندیتوزی گفته است که بعضی جنایتکاران با بهانه پناهندگی در اروپا جمله در ایتالیا پنهان شدند و تنها همکاری مقامات میتواند برای به جوابگری کشاندن این افراد مساعدت کند. ماه مارس چندی از فعالان اپوزیسیون تاجیک در اروپا شکایت کردند که مقامات امنیتی خویشاوندان آنها را در تاجیکستان برای بویجویی برده طلب کردند تا خویشاوندان در اروپا بوده آنها در روزهای سفر نوبتی امامعلی رحمان به ایتالیا یگان تظاهرات یا اعتراض نکنند وگرنه حالشان بد خواهد شد. ماه سپتامبر سال 2023 در برلین پایتخت آلمان یک سلسله اعتراضهای مخالفین تاجیک به ضد سفر پرزیدنت تاجیکستان دایر شد. با چند تن از فعالان گروه 24 آن وقت میسر شد که کاروان ماشین‌های امامعلی رحمان را تخمباران کنند. اعتراض مخالفین به واکنش به طور بی‌سابقه تند مقامات تاجیکستان دچار شد. حامیان حقوق از بازداشت دست کم 47 تن از خویشاوندان اشتراکچیان اعتراضهای برلین خبر دادند. همچنین به مقامات تاجیکستان میسر شد که به اخراج دست کم 2 تن از اشتراکچیان اعتراضهای برلین نائل شوند.
وزیر کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان جنرال پلکونیک رمضان رحیمزاده روز 23 اپریل سال 2024 در شهر ریم پایتخت ایتالیا در ملاقات با وزیر کارهای داخلی این کشور عضو اتحاد اروپا ماتئو پیاندتوزی گفته است بعضی جنایتکاران با بهانه پناهندگی در اروپا از جمله در ایتالیا پنهان شدند. به عقیده رحیمزاده همکاری مقامات می تواند برای به جوابگری کشاندن این افراد مساعدت کند. ملاقات رحیمزاده با پیاندتوزی روز 23 اپریل در ریم در روشه ملاقات پرزیدنت تاجیکستان امامعلی رحمان با سروزیر ایتالیا خانم جورجیا میلونی دایر شد. امامعلی رحمان روز 22 اپریل در رأس یک هیئت دولتی برای انجام سفر رسمی وارد ریم شد و با رهبران اول این کشور از جمله با پرزیدنت ایتالیا که مقام بیشتر افتخاری است و سروزیرش که نظر به پرزیدنت صلاحیت بیشتر دارد ملاقات کرد. در جریان این سفر بین تاجیکستان و ایتالیا 7 سند همکاری به امضا رسید که مهمترینش سازشنامه بین حکومت‌های دو کشور اوید به همکاری در مسائل امنیتی است. این سازشنامه مهم بین دولتی را از جانب تاجیکستان رمضان رحیمزاده و از طرف ایتالیا ماتئو پیاندتوزی امضا کردند. سامانه رسمی وزارت کارهای داخلی تاجیکستان خبر داد که در هفته ملاقات وزیران کارهای داخلی ایتالیا و تاجیکستان مسئله مهم یعنی دستگیر نموده و به تاجیکستان استرداد نمودن شخصان در جستجو قرار داشته بررسی گردید. بنا به این منبع رحیمزاده و پیاندتوزی اینچنین با تقویت همکاری ها در سمت پیشگیری و مبارزه با تروریسم، افراطگرایی، جنایت‌های متشکل فراملی، قاچاق مواد مخدر، جنایت‌های کیبرنتیکی، مبادله اطلاعات و مساعدت به تحکیم و صلح و ثبات در افغانستان تاکید کردند و بین آنها دایر به حالت کنونی و دورنمای وضع منطقه و دیگر مسائل مبرم روز تبادل افکار صورت گرفته است. محبوبه گل مسئول سامانه رسمی وزارت کارهای داخلی تاجیکستان می‌افزاید همچنین قید کرده شد که بعضی از جنایتکاران به اروپا از آن جمله به جمهوری ایتالیا با بهانه گرفتن پناهندگی سفر کردند پنهان گشتند. تذکر داده شد که همکاری مشترک مقامات حفظ حقوق می‌تواند برای به جوابگری جنایتی کشیدن شخصان مذکور مساعدت نماید. در گزارش همچنین گفته می شود که بعد به امضا رسیدن شرطنامه بین وزارت کارهای داخلی تاجیکستان و وزارت کارهای داخلی ایتالیا در ساحه امنیت سفر وزیر کارهای داخلی ایتالیا به تاجیکستان به نقشه گرفته شده مکانیزم در عمل تطبیق نمودن این شرطنامه بررسی می شود. ایتالیا از آن کشورهای اروپایی است که با وجود در یک مسیر عمده به اروپا فرو ریختن موج‌های نو مهاجران قرار داشتنش به مهاجران و پناهجویان چندان روی خوش نشان نمی‌دهد و به این دلیل تنها شماره انگشت‌شماری از پناهجویان تاجیک از ایتالیا درخواست پناهندگی کردند. تجربه همکاری مقامات امنیتی ایتالیا و تاجیکستان نیز چندان بای و دیرینه نیست و تازه چند روز پیش با بازداشت یک ساکن 32 ساله نویه رودکی تاجیکستان با نام الهام سیمرودزاده در فرودگاه ریم آغاز شده است. بعد بازداشت او وزارت کارهای داخلی تاجیکستان تصدیق کرد که سیر رحمانزاده را همین یا توسط اینترپول تحت جستجوی بین المللی قرار داده بود و بازداشت او در پایتخت ایتالیا نیز در نتیجه همکاری مقامات تاجیکستان با مقامات این کشور اروپایی میسر شده است. نگرانی‌های افزاینده هم دوشنبه و هم کشورهای اروپایی از حضور روزافزون زادگان تاجیکستان در هیئت سازمان‌های تندرو چون داعش و بازداشت چندین زاده تاجیکستان با اتهام آمادگی به حمله تروریستی و حتی در اروپا میتواند دوشنبه را برای در کشورهای اروپایی بازداشت و به تاجیکستان استرداد شدن شماره از افراد تحت جستجو قرار داشتهش امیدوار کند. اما این در حالی است که سازمان‌های حامی حقوق مقامات تاجیکستان را به سوء استفاده از امکان برایش فراهم آورده عرصه مبارزه با تروریسم و افراطگرایی و با بهانه این مبارزه تعقیب کردن مخالفان سیاسیش عیبدار می‌کنند. اگنچه مبارزه با کروپسیای تاجیکستان روز 24 اپریل سال 2024 خبر داد که معاون رئیس نویه شهر توز کوملجان میرزا بدلزاده هنگام گرفتن پاره به مبلغ 5000 سامانی یا $450 امریکا دستگیر شده است. بازداشت میرزا بدلزاده تازه روز 18 اپریل در داخل ماشینش صورت گرفته بنا به فرضیه تفتیشات او به حیث رئیس کمیسیون دعوت نویه شهر توز این مبلغ را برای از خدمت حربی آزاد کردن دعوت شونده ای که
در روسیه قرار داشت طمع کرده است. به معاون همکنون میتوان گفت سابق رئیس نویه شهر توز جریمه هنگفت به مبلغ قریب 1 میلیون سومونی و یا تا 7 سال زندان تهدید میکند. خود کامل جان میرزا بدلزاده یا نزدیکانش برای شرح قضیه دسترس نیستند. ولی مرکز مطبوعات اگنتی مبارزه با کروپسیا برخی جزئیات این پرونده پر سر و صدا را شرح دادند. بنا به فرضیه تفتیشات صحنه 18 اپریل سال 2024 شهروند آسه با عریضه عنوان ریاست اگنتی نظارت دولتی مالیوی و مبارزه با کروپسیا جمهوری تاجیکستان در ولایت ختلون مراجعت کرده خواسته است تا نسبت به معاون رئیس نویه شهر توز میرزا بدلزاده کامل جان چاره‌های قانونی اندیشیده شود، زیرا او همچون رئیس کمیسیون دعوت نویه شهر توز جهت اجرا نمودن عمل معین، یعنی برای عضوای خدمت حربی آزاد نمودن دعوت شونده که اون لحظه در فدراسیون روسیه قرار داشت، مبلغ 5000 سومونی را به صفت پوره طلب کرده است. اگنتی می‌افزاید خود همان روز از حساب کارمندان مقامات گروه فوری و تفتیشاتی تأسیس داده شده در نتیجه گذرانیدن عملهای ضروری میرزا بدلزاده در حدود نویه شهر توز جماعت شهرک شهر توز کوچه اسماعیل سامونی بعد از شهروند گرفتن مبلغ 5000 سومونی در داخل ماشینش دستگیر کرده شده. مبلغ مذکور از او همچون دلیل شیعی یافته گرفته شد. وابسته به حالت مذکور روز 18 اپریل سال 2024 نسبت به میرزا بدلزاده بر اساس ماده 319 قسم 2 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان پرونده جنایتی آغاز کرده شده نسبتش چاره پیشگیری در نمود بابز گرفتن تطبیق گردیده است. اگنتی گفت تفتیش پیشکی این پرونده ادامه دارد. قسم 2 ماده 319 برای از جانب شخص منصبدار گرفتن پوره همچون جزا جریمه به اندازه از 5475 تا 12775 نشان دهنده برای صبح، یعنی به مبلغ از 394200 سومونی یا تقریبا 36000 دلار تا 919800 سومونی یا بیش از 84000 دلار و یا محروم ساختن از آزادی از 3 تا 7 سال تهدید میکند. در روزهای آخر این علاقه دومین حالت بازداشت منصبدار بلندپایه در نویه شهر توز برای جنایت‌های کروپسیونی است. اگنتی مبارزه با کروپسیا تاجیکستان روز 18 اپریل سال 2024 خبر داد که هنگام گذراندن سنجش مالیوی و خوجگه‌داری لیسه کسبی تکنیکی معین گردید که یعقوبی و شریکان او در اساس حجت‌های برعلا قلبکی آماده شده به نام 69 نفر غیر قانونی کارت‌های بانکی گشوده هر ماه به نام آنها جمع مبلغ 470583 سومونی را همچون مزد معاش گذرانیده سپس توسط بانک مدها این پولها را نقدی کننده گرفته مبلغ به دست آورده را به منفعت شخصیش صرف کردند. بر ضد یعقوبی و شریکان او پرونده جنایتی با ماده های 245 قسم 4 بند ب تصرف مبلغ به مقدار مخصوصا بزرگ و 323 ساختکاری خدمتی کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان آغاز کرده شده. پرونده جنایتی بعد انجام تفتیش پیشکی به دادگاه ارسال گردیده است. تاجیکستان از کشورهای فسادزده جهان به شما رفته امسال با همگی 20 امتیاز که پسترین نشاندار در تاریخش است در ردبندی ایندکس یا شاخص فراگیری کروپسیا در سال 2023 یک بار 12 زینه پایینتر فرآمده در بین 180 کشور در زینه خیلی پست 162 یعنی در بین 20 کشور اعظم فسادزده دنیا جا گرفت. تماشابینان عزیز یادآور می‌شویم خلاصه مهمترین اخبار تاجیکستان را از پایگاه خبری بامداد تماشا دارید. برنامه را ادامه می‌دهیم. نمایندگان مسلح گروه تندرو طالبان که امور افغانستان را فعلا به دست خود گرفتند در شهر کابل خانه محمد ظاهر اکبر سفیر افغانستان در تاجیکستان را غصب کردند. این را خود جنرال اکبر روز 23 اپریل سال 2024 در صحبت با خبرگزاری روسی سپوتنیک تاجیکستان تصدیق کرده است. او گفت است که افراد مسلح طالبان به خانه او در شهر کابل حمله کرده افراد مسکون آن را بیرون آوردند و خودشان در این خانه مستقر شدند. 5 سال پیش وقتی مرا سفیر افغانستان در تاجیکستان تعیین کردند و افغانستان را ترک کردم منزل مسکونی خیش را به گرو یکی از همشهریان در آوردم که تا حال در آنجا به سر می برد، گفته است اخبار. و افزود است که روز 21 اپریل نمایندگان طالبان با زورگویی و سلاح باشندگان خانه را پیش کردند. طالبان با تفنگ‌ها به منزل بنده حمله نموده با خشونت و
وحشت بسیار با افراد داخل آن برخورد کردند و خانه را تخلیه نموده در اختیار تفنگداران قرار دادند. نقل کرده است سفیر افغانستان: ماه یولی سال 2023 افراد طالبان خانه سیقبته محمدزور اغبر را در روستای روخه دره پنشیر آتش زده بودند. همین طور ماه ینور سال 2024 منزل مربوط به فضل محمد معنوی وزیر عدلیه در حکومت قبلی و یکی از رهبران جبهه مقاومت ملی افغانستان یکی از تشکل‌های عمده ضد رژیم نو طالبان را آتش زدند. جنگجویان حرکت تندرو طالبان بعد غصب حکومت افغانستان در ماه آگوست سال 2021 قصر و کوش‌های باشکوه خیلی از نمایندگان بلندپایه حکومت قبلی از جمله قصرهای جنرال دوستم و والی سابق بلخ عطا محمد نور را اشغال کرده. بعد غصب پنشیر که آخرین جبهه مقاومت ضد آنها بود، وارد نه فقط خانه احمدشاه مسعود فرمانده شورچار دوران جهاد در افغانستان شدند، بلکه مزار او را در پنشیر نیز زیر نظارت خود آوردند. جنرال محمدزور اغبر نیز زاده پنشیر بوده از طرف حکومت قبلی به مقام سفیر افغانستان در دوشنبه تعیین شده بود. جنرال اغبر رژیم نو طالبان را اعتراف نکرد و طلب طالبان در مورد دیپلمات‌های تعیین کرده آنها سپردن امور سفارت افغانستان در دوشنبه را نیز نپذیرفت. اغبر همین طور نزدیک $1 میلیون را که وزارت مالیه طالبان علیه بعد امور دولت افغانستان را به دست گرفتن اشتباها به صورت حساب بانکی سفارت افغانستان در دوشنبه انتقال داده بودند با حکمان نو کابل برنگرداند. تاجیکستان از انگشتشمار کشورهای دنیاست که همچنان از نیروهای ضد طالبان پشتیبانی میکند و به رهبران مقاومت در قلمروش پناه داده است. بسیاری از کشورهای دیگر حتی ابرقدرت‌های چون خیتای و روسیه با طالبان زبان معامله و سازش میجویند و سفارت‌های خود را در کابل از نو گشودند. وزارت خارجه روسیه اخیراً حتی اعلام کرد که در مسکو مسئله از روی خط سیاه سازمان‌های تندرو بیرون برآوردن حرکت طالبان را بررسی کرده ایستادند. مرکز مطبوعات کمیته حالت‌های فوق‌العاده تاجیکستان خبر داد که نجات بخشان ریاست حالت‌های فوق‌العاده شهر دوشنبه روز 23 اپریل سال 2024 از کوره جوانان در مرکز پایتخت جسد یک جوان غرق شده را از آب بیرون آوردند. بنا به گزارش نشر شده روز 23 اپریل ساعت 14:46 دقیقه از ریاست کارهای داخلی شهر دوشنبه به قسم نوبرداری کمیته حالت‌های فوق‌العاده زنگ زده درباره غرق شدن یک مرد در کوره جوانان خبر دادند. نجات بخشان به جای حادثه آمده جسد را از آب بیرون آورده به دست مقامات حفظ حقوق سپاریدند. معلوم شده است که این مرد غرق شده ساکن 21 ساله دهه پروار جماعت به نام محمودوف در منطقه دشت جم نویه شمس‌الدین شاهین بوده است. تفسیرات دیگر حادثه و سبب مسائل کول جوانان آمدن و چگونه غرق شدن این جوان معلوم نیست. کمیته حالت‌های فوق‌العاده گفت سبب‌های حادثه را مقامات حفظ حقوق تحقیق می‌کنند. در پی مرگ فاجعه‌ای این جوان کمیته حالت‌های فوق‌العاده به ساکنان خاطر رسان کرده است که مفصل آببازی رسما از 1 ایون سر می شود. کمیته از همه خواسته است که قاعده‌های بی‌خطری را در آب و ساحل دریاها قطعاً رعایت کنند و خود را به خطر ناندازند. کمیته حالت‌های فوق‌العاده تاجیکستان قبلا خبر داده بود که طی 2 روز استراحت 20 و 21 اپریل سال 2024 در جوی و دریاهای جمهوری 6 حادثه ناخوش مرگبار رخ دادند. در نتیجه 5 نابالغ سنشان از 2 تا 17 ساله و یک زن 60 ساله غرق شدند. غرق شدن یک باره 6 نفر در دوام همگی 2 روز در حالی بود که موسم امساله آبوزی در تاجیکستان هنوز رسما آغاز نیافته است. بنا به آمار رسمی کمیته حالت‌های فوق‌العاده طی سال 2023 در آب‌های تاجیکستان 181 نفر از جمله 75 کودک و نورسان تا سن 16 و 36 زن و دختر غرق شدند. مرکز مطبوعات وزارت کارهای داخلی تاجیکستان از هلاکت یک نورس و یک کودک 3 ساله در 2 صدمه در نویه فرخور و شهر وحدت خبر داد. شام 21 اپریل سال 2024 تقریباً ساعت 23 دقیقه راننده ماشین تمغه اوپل استرا تورزاده سید نوردین سال تولدش 2001 ساکن نویه فرخور هنگام حرکت از سمت دهه حیات نو به سمت مرکز نویه فرخور از عهده دوره واسطه نقلیات نبرآمده دوچرخه‌ران نابالغ سفاروف کامل جان سال تولدش 2006 ساکن نویه مذکور را پخش نموده است. در نتیجه نابالغ سفاروف جراحت‌های گوناگون جسمانی برداشته در بیمارخانه بستری گردیده است.
ولی طبیبان نتوانستند جان جوان او را از مرگ نجات دهند. کامل جان سفروف یک روز پس در بیمارخانه وفات کرد. همچنین روز 22 اپریل سال 2024 تخمینا ساعت 11:00 دقیقه راننده نقلیات مسافرکش تمغه مرسدس بنز سپرینتر برونوف مظفر سال 1971 ساکن شهر وحدت هنگام حرکت به سمت بازار مرکزی شهر وحدت در نزد بیمارخانه مرکزی پیادهگرد خردسال محمدزاده محمد طاهر سال 2001 ساکن شهر وحدت را پخش کرد. بنا به معلومات وزارت کارهای داخله محمد از دست بابایش لشکروف محمد امین خالق نظارویچ سال 1957 کنده کرده دویده برای موشنگرد برآمده است و زیر چرخ مرشود که مانده است. در نتیجه خردسال محمدزاده جراحت‌های وزیر جسمانی برداشته در جای حادثه به هلاکت رسیده است. وزارت کارهای داخله گفت اوی بین حادثه و تحقیقات ادامه دارد. تماشابینان عزیز و گرامی، این بود مرور به خلاصه چند خبر مهم امروز تاجیکستان. خبر و گزارش‌های بیشتر از تاجیکستان و درباره تاجیکستان و اطراف آن را در سامانه پایگاه خبری بامداد در این نشانه پیگیری نمایید: www.bomdad.com. خوش باشید.